سلام رفقا، چطورین؟ خوبین؟ امروز اومدم با یه تکنیک جذاب از نرم افزار فوق‌العاده فوتوشاپ. توی این تکنیک میخوام بهتون یاد بدم که عکس چشمهای خودتون رو شفافتر و جذابتر بکنین. حالا یا میتونه عکستون از چشمتون باشه فقط، حالا بعضی دوست دارن که عکس از چشمشون داشته باشن، یا میتونه یه عکسی باشه که حالا چشماتون هم دیده میشه. با این تکنیک میتونین چشمهای خودتون رو خیلی جذاب بکنین و ترفندش هم خیلی آسونه. خودتون میبینیم با چند تا کلیک این کار رو انجام میدیم. راستی اگر تو الان کانالمون رو سابسکرایب نکردی حتما روی دکمه سابسکرایب بزن، چون اینجا من ترفندهای فوتوشاپ و پریمیر رو سعی میکنم که خیلی آسون بهت آموزش بدم. و لایک و کامنت هم که مثل همیشه یادت نره که همین لایک و کامنتاتونه که بهم انرژی میده تا آموزش‌های خفن برای شما آماده بکنم. بریم سراغ نرم افزار. خب عکس خودتون رو وارد محیط برنامه فوتوشاپ میکنیم. میایم از این قسمت ابزار الیپتیکال مارک یو تول رو انتخاب میکنیم. با گرفتن دکمه های شیفت و آلت یه دونه اینجا دایره میکشیم و با گرفتن اسپیس این رو میاریم تنظیم میکنیم دقیقاً روی چشم خودتون و رهاش میکنیم. حالا توی مرحله بعدی میایم از این قسمت یک لایه جدید باز میکنیم و رنگ سفید رو انتخاب میکنیم و دکمه های آلت بکسپیس رو میزنیم که این قسمت سفید باشه. دکمه های کنترل دی رو میزنیم که از حالت سلکت خارج بشه. میایم این ابزار پاک کن رو انتخاب میکنیم و از این قسمت براشش رو روی حالت سافت قرار میدیم و این رو بزرگ میکنیم و این قسمت بالایی از این دایره رو حذفش میکنیم. حالا اینو کوچیکتر میکنیم، قسمت های اضافه رو هم ازش حذفش میکنیم. به همین سادگی. حالا تنها کاری که مونده اینه که بیایم مود این لایمون رو روی حالت اوورلی قرار بدیم و حالا شما میتونید قبل و بعدش رو ببینید که چقدر چشمتون شفافتر و جذابتر شده. نرم افزار فوتوشاپ یه نرم افزاریه که خیلی آسونه اگر درست یاد بگیری، که من سعی میکنم توی این کانال به این شکل ترفندها رو خیلی آسون بهت یاد بدم. حتما باز میگم کانالمون رو سابسکرایب بکن که از آموزش‌ها عقب نیفتی. لایک و کامنت یادت نره. اگر ایرادی هم داشتی توی کامنت ها بنویس، سعی میکنم که سوالهاتون رو جواب بدم. موفق باشین دوستان.